آموزش مونتاژ گریبوکس موتور 4 دنده قسمت دوم. سلام دوستان، این گریبوکس موتور 4 دنده است. کل دنده ها رو از هم جدا میکنیم، بریم واسه مونتاژش. زیاد کار خاصی نداره. این شافت ورودی و اینم شافت خروجیه. دوستان میریم سراغ شافت ورودی که بچه دیکس یا دیکس روش سوار میشه. این دیکس دوستان طرف دیکس صفحه کلاجه. ما سراغ یه واشر استخار میریم که بالا ماهک دنده 4 میخوره و دنده 2 رو سوار میکنیم. دنده 2 باید حتما خاراش طرف خارای پایینیه باشه که درگیر بشه. دنده 3، دنده 4 و دنده 2. میریم سراغ واشرهای بالایی دنده 2. ما داخل موتور 2 تا واشر ضخیم داریم، یکیش بزرگتره و یکیش کوچیکتره. کوچیکتر روی دنده 2 میخوره. واشر میذاریم و یه دونه واشر نازکتر و کوچیکتر هم بالای واشر ضخیم میندازیم. میریم سراغ طرف دنده دیکس. پشت دنده دیکس یه دونه واشر تیغی نازک میخوره. هم یه دونه واشر تیغی نازک داخل گریبوکسه و دنده دیکس رو میزنیم. نمیشه که برعکس جا بزنی، باید حتما سر جای خودش باشه که موقعی دیکس رو میذاریم به این شکل سوار بشه، به همین شکل. بعد دوستان این شافت ورودیه و میریم سراغ شافت خروجی. شافت خروجی شافتیه که دنده خودروی جلو یا دنده زنجیر سوار میشه. میریم سراغ دنده مقابل دنده 3. دنده مقابل دنده 3 و خارای نازکتر بودن. 4 تا خار به طرف پایین. نمیشه که برعکس اینجوری بذاری چون اصلا درگیر نمیشه. و 3 تا خار بیزی شکل داره این شکل. بعد میریم سراغ دنده 1. قبل از دنده 1 2 تا واشر داخل گریبوکسه که شبیه هم اندازه هم جابجا هم بشه مشکلی نداره. میندازیم واشر رو، میریم سراغ دنده 1. دنده 1 طرفش صاف و طرف دیگهش کمی چال و لبه داره. به این شکل میذاریم رو دنده. قبل از این یه دونه بوش داخل دنده هست. ما 2 تا بوش داریم، یه دونه بوش برای دنده هرزگرد دنده استارت و بوش دیگه هم واسه دنده 1. بوش دنده هرزگرد یکم بزرگتره، یعنی داخل دنده 1 نمیره. میریم سراغ بوش دنده 1 جاش میزنیم و خود دنده رو میذاریم سر جاش. میریم سراغ واشر بعدی که گفتم شبیه همه، اندازه شون همه چیشون مثل همه، میتونیم برعکس هم بذاریم مشکلی نداره. و میریم سراغ دنده استار یا دنده هرزگرد. مشکلی نداره از هر طرفی که بذارید مشکلی نداره این دنده هرزگرد. و یه بوش داره که گفتم از دنده 1 بزرگتره. بوششو سر جاش میذاریم و میریم سراغ دنده هرزگرد. و ته کارتر یه دونه واشر بزرگتر وجود داره که میذاریم ته دنده ها و میریم سراغ دنده 2. دنده 2 مثل دنده 1 بزرگتره.
و فرقی نمیکنه بالا و پایینش یه اندازه است، یه شکل و میذاریم. و طبق واشر قبلی اینا یه واشر ضخیم و بزرگتر داره که میندازیم و یه واشر نازکتر و بزرگتر از بقیه واشرها هم روی واشر ضخیم میخوره. دوستان میریم واسه گفتن شمردن دنده های 4 دنده، چجور دنده ها جا میرن. باید تست کنید اینجوری جفت هم بذارید که ببینید دنده ها روبروی هم هستن یا نه. داخل گیری بوکس این دنده خروجی هستش که دنده زنجیر میخوره و دنده پایینی دنده دیکس از طرف صفحه کلاج، یعنی ورودی داریم و خروجی. دنده 1 کوچکترین دنده و مقابلش بزرگترین دنده است، یعنی هر چی بریم جلو مقابلا بزرگتر میشه و هر چی میریم با جلوتر کوچیکتر میشه. مثلا این دنده 2 دنده مقابلش بزرگتره، یکم از دنده 1 کوچیکتره. دنده 3 هی بزرگتر میشه و دنده مقابلش یکم کوچیکتر. این دنده 3 و مقابلش یکم داره کوچیکتر میشه. ولی دنده 4 هم اندازن، یعنی بین کوچیک و بزرگم روبروی هم قرار دارن. دوستان مرسی، منتظر کامنت های قشنگتون هستم. حتما ببینید، لایک فراموش نشه، دست گلتون درد نکنه.